سلام علیکم برادران. خب خواستم یک ویدیو دیگه کنم درباره الکترومبیل، درباره باتری الکترومبیل. چون که بسیار برادران میپرسن که چند کمی گردی بعد برادر عزیز مثلا که مدت چند ساله که الکترومبیل های کردستم در بالای باتریش میشه سوالو میکنم که چند کیلومتر میگردی برادر عزیز، در 100% پرش کنی چند کیلومتر میگردی. همراه خواستم که بگم برادر عزیز در همین یوتیوب یک ویدیو دیگه پرسیدم درباره خب چند کیلومتر گشتنش در 100% ضریت 100% ضریت میپرد 553 کیلومتر میگشت. دیگه یکون 4-5 ماه پیش بوده ویدیو کردگی بود. من یک چک نفهمیدم. روزی 100% ضریتش میتون 569 کیلومتر زیاد شده. همه گفتن بچه‌ها میگن که این کستش کم میشه و باتری اوستا کم میگردی. یعنی مقصد که من نفهمیدم نه یا برای نمی تو چند ما گشته استم تو چند این 100% 569 شده. ولی این ویدیو دیگری در همین کانال هم هست، بدون برادر تماشا کنید. 100% 553 کیلومتر میگشت. اول خریدگی من این ماشین 523 کیلومتر بود در 100%. خیلی گشتم بعد 2-3 سال بعد پراگر که کردم در 100% 553% شد. انا خیلی حوزی این چخلی که خطون دیده سه بردار 100% پرش کردگیم 569 کیلومتر نشون رسید. 569 کیلومتر باید بگردم. کامیرا کوک کردم برادری که بود دور الکترومبیل همینطوری مقصد عیدی شد. خب دادم لبو الکترومبیل کویا با پراگر کنی در کامنتر گاب زنی کو همه خیلی هسته حقیقتا در شمور هم همه خیلی من همین رو شگم نفهمم. این که ضریت اونا پشتیم خونه عیده ای را ضریتش میکنم بخونه. پس این 80% میدودمش برای چی ریکمنداسیش 80% ضریتش ما 80% میدودم. پس این ضریت ریک کرد که 100% میکنم. این میروز با 100%ش کردم نه 100%ش کردم زیر ضریت هم و همین خاطر باید بودی سیومکه کردم که گفتم همین یه بار دیگه آنه خیلیم کنم خیستم. اگه کار بزنی برداری عزیز باید اون سوالو باشه درباره الکترومبیل گاوزنی انشالله سوالاتون جواب میدی.